چند وقت پیش ما یه اعتراضی کردیم درباره دستگیری دختر خانومی که در فضای مجازی خودش رو به اشکال مختلفی در می آورد. این زندانی شده بود، بعد 10 سال براش حکم بریده بودن. خوشبختانه این صدا رسید به گوش مقامات قوه قضاییه، اینطور که دوستان میگن مقامات قوه قضاییه گفتن این حکم رو نگه دارید. این فرد با وثیقه آزاد شد و اتفاق خوبی بود، نه از این جهت که ایشون حالا یک فرد آزاد شد که خب خیلی خودش به خودی خود مهمه، از این جهت که یه ذره دقت کنیم ببینیم دایره اشتباه کردن یا دایره حکم دادن ما کجا هاست و کجا رو نشونه رفتیم. آیا اون جایی که ما نشونه رفتیم و اون جایی که داریم روش حکم میذاریم و اون جایی که حکم زندان میدیم مشکل اصلی اونجاست یا نه، و ما اصلا با زندان دادن میتونیم بعضی مشکلات رو حل کنیم یا نه راه های دیگه ای وجود داره. یک تکه ویدیویی منتشر شد توی فضای وب، یک پسر کوچکی داره با یک خانومی درباره موضوعات کاملا به علاوه 28 به علاوه 40 دارن با هم حرف میزنن و بسیار بی پرده و بسیار آزادانه. دیدن این ویدیو خیلی ها رو متاثر کرد که در غربی ترین کشورهای دنیا چنین گفتگوهایی با یک پسر کوچک 14-15 ساله جرم محرزه و بهش سختگیری عجیب و غریبی میکنن و چرا این اتفاق تو کشور ما افتاده. خب یه نکته هست، اون پسر فرزند همه ماست و باید حتما مواظبش باشیم و اینجور فیلم ها رو دستگردان نکنیم، چون اون پسر آسیب میبینه، دچار فشار روحی روانی میشه. دو اینکه کسانی که قراره پایش کنن فضای مجازی رو یک بار با دقت بیشتری پایش کنن، ببینن کجاها رو باید برن دقت کنن، کجاها رو باید برن جلوگیری بکنن، نه اینکه ناگهان یک نفر رو بگیرن 10 سال حکم بدن بعد یه اتفاق دیگه اونور داره میفته انگار نه انگار. البته کلن گرفتن و زندان کردن چیزی رو حل نمیکنه، بستن پلتفرم ها چیزی رو حل نمیکنه، فقط پاک کردن صورت مسئله است. امیدوارم همین اتفاقاتی که میفته ما رو متوجه بکنه که ما یک شورای از عقلا لازم داریم بشینن ببینن در فضای جدید و در فضای پیش رو که مدام این پلتفرم ها تعدادشون زیاد میشه چه بکنند که هم روابط و ارتباطات محدود نشه، هم یه بچه 14 ساله چنین آسیبی و دچار چنین مسئله پیچیده‌ای نشود.